آنا خواهر السا نیست. پدر و مادر آنا در واقع السا رو دزدیدن. تئوریایی که تا حالا توی یوتیوب انگلیسی یا فارسی نشدید و کل داستان فروزن رو تغییر میده. السا خواهر آنا نیست و در واقع پدر و مادر آنا السا رو دزدیدن. خب اگه به چهره آنا نگاه کنی خیلی شبیه مادرشه و خیلی هم یک مقدار شباهت کمی به پدرش داره، اما السا نه شبیه آناست و نه شبیه مادر آنا و الساست. خب برای اینکه این داستان از چه قراره برمیگردیم به سالها پیش که هنوز آنا به دنیا نیومده بود و پدر و مادر السا و آنا میرن به یه جزیره و توی مسافرت یا همچین چیزی و اون جزیره که اینا میرن همون جزیره که توی فروزن 2 ما دیدیم و خب السا رو اونجا پیدا میکنن، یه دختر که موهای یخی داره و مهارت یخ زدن و تولید یخ و این چیزا داره. جادویی که پدر و مادر آنا روی السا انجام دادن. اگر درست یادتون باشه پدر و مادر آنا به هیچ عنوان به هیچ کس السا رو نشون نمیدادن و نمیذاشتن از کاخ بیاد بیرون و برای تمام مهمونایی که اومده بودن توی اون شهر و توی کاخ میخواستن برن، اون کاخ یه جور معمای بزرگی براشون بود. و خب توی فصل 2 وقتی که السا قدرتش رو جلوی عموم نشون داده و خودش رو نشون داده، ناگهان شهر به هم میرزه که این کار اون 4 تا عنصره و خب 4 تا عنصر از همون جزیره میان که السا ازش اومده و اونا اومدن دنبال السا. چرا تا دیروز دنبال السا نبودن؟ چون نمیدونستن السا کجاست و السا با این دروغ ساختگی که پدر و مادرش براش داشتن و گفته بودن تو به دیگران آسیب میرسونی، خب در واقع وقتی السا اومد بیرون که هیچ آسیبی به هیچ کس نرسون قدرتش و در واقع اینجا بیشتر ثابت میشه که پدر و مادر آنا میخواستن السا رو با این حرف دروغی که تو به بقیه آسیب میزنی تو کاخشون نگه دارن، تو کاخشون حفظ کنن و وقتی که میاد بیرون مکان متوجه حضورش میشه و دلیل اصلی این که میخواستن توی کاخ نگهش دارن و نبینن مردم السا رو این بوده که مکان و 4 عنصر از حضور السا توی اون منطقه باخبر نشن. آیا چیزایی که السا توی اون مکان دید واقعی بود یا فقط فکر و تخیلات خودش بود؟ خب وقتی که شهر به هم میرزه به وسیله 4 عنصر تا بیان السا رو برگردونن و السا میره به اون شهر، اون موقع یک سری از اسناد و مدارک رو میبینه که میگه کاملا حرفای پدر مادر درسته و پدر مادر توی این شهر بودن. و خب الان چرا میگم سند و مدرک؟ چون تو خود فیلم فروزن 2 گفتن آب و یخ یه جورایی زمان رو خاطرات رو نگه میداره، سیو میکنه تو خودش. و حالا السا میاد کل اون چیزایی که پدر و مادرش براش تعریف کردن، اگر یادتون باشه مدام پدر و مادرش برای السا قصه میگفتن که ما فلان جا بودیم و فلان کارو کردیم و دقیقاً همونا رو میبینه. و حالا این تئوری وجود داره که شاید منظور از این که تخیلات و خاطرات یک شخص توی یخ و آب وجود داره این باشه که فکرها و خاطرات خود اون شخص توی اونجا وجود داره، نه چیزایی که واقعا اتفاق افتاده. و اگه اینجوری باشه خب پدر و مادر آنا کاشف بودن علاوه بر اینکه ملکه و پادشاه بودن و قطعا یه چیزایی میدونستن و اون مکان رفتن دیگه، میدونن که آب خاطرات خودشونه و به السا مدام خاطراتی رو گفتن و براش چیزایی تعریف کردن که یک خاطرات ساختگی داشته باشه. و وقتی که وارد اون مکان شد حتی روح مادرش که باش صحبت کرد و خیلی از چیزایی که دیگه که یخ زده بود و قاطی واقعیت شده بود، تمام اینا اون خاطراتی بود که پدرش در واقع براش تعریف کرده بود و منظور از اینکه خاطرات توی آب و یخ سیو میشن این بود که خاطرات خود شخص تو این شکل در میاد و توی یخه. حالا چرا پدر و مادر آنا برگشتن به همون جزیره‌ای که السا رو ازش دزدیده بودن؟ ما تو فروزن 2 میبینیم پدر و مادر آنا و السا دوباره میرن مسافرت و ناگهان به وسیله اون 4 عنصر توی دریا غرق میشن. خب شاید اولین بارم که السا رو برداشتن آوردن اونو به عنوان دخترشون بر نداشتن و خب شاید اونو به عنوان یه سلاح که میتونه یخ تولید کنه از اون جزیره گرفتن. و به مرور زمان که السا و آنا با هم دیگه مثل خواهر میشن
و اینکه السا رو به عنوان دخترشون قبول میکنن دیگه نخواستن اونو به عنوان یک سلاح استفاده کنن، چون میدونیم دیگه دشمنای زیادی داشتن توی اون مناطقی که وجود داشت و خب رفتن دوباره اون جزیره اسرارآمیز تا بتونن یک جایگزین برای السا پیدا کنن و شایدم گفتم خب السا رو که داریم میریم یک دونه دیگه هم میاریم از اون جزیره که اسرارآمیزه و خواستم قدرتشون رو با قدرت‌های ماورایی زیاد کنن. خب بچه ها دلیل اینکه یه مدت نبودم این بود که و اینکه ترجیح دادم فکر کنین کانال اتفاقی براش افتاده یا اینکه من نمیخوام تولید محتوا کنم تا اینکه فکر کنین. اگه با این ویدیو حال کردی حتما سابسکرایب کن تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندی. فعلا خداحافظ.